خب امروز میخوام یک کمپرسور ZR61 KCE رو آنپک کنیم، ببینیم که این کمپرسور چه ظرفیتی داره و چه مشخصاتی. کمپرسوری که از بسته‌بندی خارج میکنیم، همراه کمپرسور پیچ‌های پایه هست، لاستیک‌های ضربه‌گیرش هست، سرتیفیکیتش هست و دستورالعمل راه‌اندازی و کار کردن با این کمپرسور. کمپرسور زدار 61 BTU ظرفیتش در 60 هرتز هستش. اما در مورد اتصالاتش، ساکشن و دیسچارج این کمپرسور 7/8 و 1/2 هست. کمپرسورهایی که از گروه مهندسی مهراسپند تهیه میکنید همگی دارای گارانتی هستند و دارای اصالت کالا هستند. این کمپرسور نوع سگاز هست، معروف به سگاز R22، R134 و R407. روغنی که به این کمپرسور شارژ شده RL32 هست، بنابراین میتونه هم با مبرده‌ای مثل R22 هم مبرده‌ای مثل R134 کار بکنه. مشخصه روغن هم توی فیلم‌های دیگه هم گفتیم پارامتر E هستش، میتونید از رو پارامتر E متوجه بشید چه روغنی برای این کمپرسور شارژ شده. مشخصات کمپرسور رو هم دارید روی پلاکش میبینید. حتما دقت کنید نرم افزار سلکت 8 رو نصب کنید روی سیستماتون برای انتخاب کمپرسور و اینکه ببینید آیا کمپرسور تو شرایط کارکرد شما تو محدوده اینولوپمنت هست یا نه.